میتوان عاشق بود، میشه دوست داشت هنوز، با همه تنگی دل، با همه وسعت غم. میشه از خواب پریشانی جست، شمد کهنه تنهایی را به شب تیره سپرد و پرید از لب پنجره پاک سحر تا سر چشمه نور، تا نوک قله ماه، تا ته گنبد آبی در دشت. چشمها را میشه هر صبح به نوازشگاه مخمل اطلسی گلها برد، تن رخوت زده را در نم شبنم شست، مست شد از نفس پاک نسیم، شاد از عطر عقاقی ها گشت. و نشست لب حوض و شنید تپش قلب زمین، قدم تند زمان، پرش نرم پر شاه پرکان، چهچه چلچله ها را به سر کاج بلند. و لمید توی عرابه شوق و دوید تا به اوج، تا به عرش، تا به درگاه نگاه تر دوست، تا به معراج دل خسته یار. کینه ها را میشه مغلوب فراموشی کرد، قصه ها را میشه با بوسه بی‌شائبه اشک سترد، میشه نادیده گرفت بغض عدو و نظر تنگی یاران حسود، و نگاهی کرد در چشم رقیب و به نجوایی گفت دوستت می‌دارم. میشه از محور تن لحظه‌ای بیرون شد، گردشی کرد در دایره کون و مکان، سفری کرد به اعماق وجود و شناخت اصل خویش و شتافت سوی غیر و رسید به همان گوهر ناسفته، همان ذات سترگ، به همان کودکی، آن قلب بزرگ. و نشست بیریا روی سنگ فرش خیال، بی دغل بازی دغل بازی کرد، با همان تیله همان سنگ عتیق، شیشه رنگی تزویر شکست و دروغ‌های عجیب را درید. میشه حتی گاه با طایفه مورچه ها طرح آذوقه فردای جهان را پیریخت، یا که در لانه زنبور عسل درس همیاری دید. میتوان داد و ستاند، میتوان داد و ستاند، یا فقط داد و هرگز نستاند. تشنه لب بود ولی سیراب کرد، بی نیاز می بود از بخشش غیر، در امان می ماند از رنجش دهر. میشه اما وای در عمق سیاهی ها ماند، چشم بر روشنی روز نگشود، دست بر
زلف سحر هم نکشید و نچید از سر زلف شباهنگ خوشه ای دانایی و ندید نور خرد را که همان بینایی است و ندانست که قهر بندگی است و نفهمید که عشق آزادی است. آری ای دوست، آری ای دوست، میتوان عاشق بود، میشه دوست داشت هنوز با همه تنگی دل، با همه وسعت غم. میشه چون خورشید هر صبح دمید، میشه چون خورشید هر صبح دمید، با سپاهی از نور به تن تیره دلتنگی زد، سوخت و افروخت و درخشید و بخشید و گذشت. آری ای دوست، میتوان هر روز خورشیدی بود، میتوان هر روز خورشیدی بود.